سلام و درود دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه. به این ویدیو خوش اومدین و امیدوارم از تماشای اون لذت ببرید. توی این ویدیو به شرق تهران اومدم و اینجا میدون 7 حوض تهرانه. تو ویدیوهای گذشته بخشایی از بازار 7 حوض رو بهتون معرفی کردم. تو این ویدیو قسمت‌های جدیدی از بازار رو بهتون نشون میدم و مثل همیشه قیمت انواع لباس رو باهاتون به اشتراک میذارم. در نهایت هم به یکی از مراکز خرید معروف این خیابون میریم و طبقات مختلفش رو با هم میبینیم. بازار 7 حوض جزء بازارهای اصلی شرق تهران محسوب میشه و عمدتاً اجناس قیمتهای خیلی خوبی رو توی این بازار دارن. تنوع محصولات خصوصاً پوشاک تو این بازار بسیار بالاست و به راحتی میتونید لباس مورد نظرتون رو با قیمت عالی از این بازار خریداری کنید. به طور مثال این فروشگاه کفش‌های چرمی مردونه رو از 830,000 تومان تا 1,550,000 تومان قیمت گذاری کرده که به دلار میشه حدوداً 21 دلار تا حدود 41 دلار. اینجا هم فروشگاه لباس زنونه است که انواع لباس‌های پاییزی و زمستونی رو 99,000 تومان توی حراج فصلی قیمت گذاری کرده که حدوداً 3 دلار میشه. کنارش این فروشگاه قرار داره که لباس‌های مردونه عرضه میکنه. قیمت‌هاش هم روی شلوار جین و شلوار کتان 250,000 تومانه که میشه تقریباً 7 دلار. انواع پیراهن و شلوار اسلش 99,000 تومانه یا حدوداً 3 دلار. کاپشن 790,000 تومانه که به دلار تقریباً میشه 30 دلار. انواع تیشرت هم 150,000 تومانه که حدوداً میشه 4 دلار. دوستان قیمت هایی که بهتون گفتم حدوداً تو این تاریخ با دلار 38,000 تومان محاسبه شده و عدد ثابتی نیست و توی ماه‌ها یا هفته‌های آینده تغییر میکنه. توی این بازار بزرگ شما میتونید علاوه بر پوشاک انواع لوازم منزل، جواهرات، لوازم آرایشی، موبایل و لوازم جانبی اون رو خریداری کنید و در کنارش میتونید از فست فودها و رستوران هایی که توی پیاده رو قرار دارن هم لذت ببرید. این قسمت بازار 7 حوض بیشتر به طلا فروشی ها اختصاص داده شده و در کنارش چند تا فروشگاه لوس و لوازم خانگی هم قرار داره.
دوستان تو این بازه زمانی نرخ طلای 18 عیار گرمی حدوداً 1,500,000 تومنه که میشه $39 و طلای 24 عیار هم حدوداً گرمی 2,000,000 تومنه که میشه تقریباً $52. در مورد تاریخچه میدون هفت حوض هم باید بگم که در سال 1320 شمسی توسط فرانسوی ها طراحی و ساخته شده و در اون سال 7 حوض زیبا در اون طراحی کردند که به مرور به میدون هفت حوض معروف شد. از طرفی جز معدود میدون‌های معروف تهرانه که برای فعالیت‌های اجتماعی هم از اون استفاده میشه و در طول سال مراسمات مختلف رو در اون برگزار میکنن. همونطور که گفتم این منطقه بسیار پرتردد و شلوغه. به همین دلیل بهترین راه دسترسی استفاده از مترو و اتوبوسه. ایستگاه مترو سرسبز که در خط 2 مترو تهران قرار داره در کنار بازاره. اتوبوس‌های تندرو خط علم و صنعت بیهقی و یا علم و صنعت خاوران هم مناسب هستند که باید در ایستگاه دکتر آیت از اتوبوس پیاده بشید. اگه هم خودروی شخصی دارید از اتوبان رسالت به راحتی میتونید به میدون هفت حوض دسترسی پیدا کنید. برای مسیریابی بهتر هم میتونید روی لینک آدرس که در توضیحات ویدیو قرار داره کلیک کنید. اینجا هم یه سری شلوار و پیراهن‌های زنونه است که از 98,000 تومان تا 198,000 تومان قیمت گذاری شده که حدوداً $2.5 تا $5 میشه. همونطور که میبینید قیمت ها خیلی مناسبه، خصوصاً برای دوستانی که خارج از کشور هستن خیلی ارزون تره. قیمت اجاره آپارتمان هم توی این منطقه با متراژ 100 متر رو تقریباً با حدود 600 میلیون تومان پیش پرداخت و ماهیانه 8 میلیون تومان میشه اجاره کرد که میشه تقریباً $15,789 پیش پرداخت و ماهیانه $210. برای خرید آپارتمان هم از متری 55 میلیون تا 65 میلیون و بالاتر وجود داره که به دلار میشه از $1,447 تا حدود $1,710 و بالاتر که همه اینها به خیلی چیزها مثل طبقه، متراژ و یا اینکه کجا این خونه قرار داره بستگی داره. این مرکز خریدم که میبینید مرکز خرید امرالد استار هستش که اول ویدیو بهتون گفتم 100 واحد تجاری در 3 طبقه اون قرار داره و جزء مراکز خرید تازه تأسیس این منطقه است. این مرکز خرید پارکینگ و فودکورت هم داره و طبقه -1 رو هم به هایپرمارکت اختصاص داده.
دوستان عزیزم، خوشحالم که همراه من هستید. از کامنت های خوبتون ممنونم و امیدوارم از ویدیوها لذت ببرید. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً برای حمایت از من دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا بتونیم با هم به مکانهای تفریحی بیشتری سفر کنیم.